بریم با هم دیگه یک آموزش جذاب ببینیم. بچه‌ها بیس من از جنس پودر سنگ هست. این بار گفتم روی این بیس آموزش رو ثبت کنم که ببینید در نحوه رنگ‌آمیزی با پلی‌استر هیچ فرقی نداره. رنگ زمینی از برند کادنس هست، رنگ سبز کافی شیر، کد رنگ H089 هستش. رنگ‌آمیزی کردم، زمان میدم کاملا خشک بشه. حتما بچه‌ها 2 تا 3 ساعت زمان برای خشک شدن رو به در واقع بیستون بدید. از شاپان هنری استفاده می‌کنم و به کمک قلمو روی بیسمو شاپان کاری می‌کنم. بچه‌ها نمیخواد زیاد دقیق باشه و یک مقدار که قلمتون رو به شاپان آغشته کنید، یک سطح خیلی کم از شاپان روی بیس داشته باشیم کافی هست. ببینید حالت تاچ زدن اصلا من دارم روی کار اجرا می‌کنم. بلافاصله روی بیسم پودر بچه می‌ریزم و با قلمو به خود کار میدم. بچه‌ها وقتی که بلافاصله پودر بچه رو روی شاپان می‌ریزیم، هم یه تیرگی به اون پودر بچه میده و روی بیس میشینه و همینطور از روی بیس قسمت‌هایی که شاپان اضافه هست برداشته میشه. بچه‌ها این خیلی کارو جذاب و زیباتر می‌کنه. و در نهایت با گلفینگر طلایی و اشرفی میتونید یک مقدار روی بیستون رو تاچ بزنید. امیدوارم آموزش رو دوست داشته باشید. حمایت فراموش نشه. خدا نگهدار.